این ویدیو داستان زندگی سیاستمداری است که همیشه چهره‌ای فرهنگی بود، اما از اواخر دهه 70 که دخترش عروس رهبر ایران شد به یک سیاستمدار تمام عیار تبدیل شد. او که در جوانی طبعی ملایم و میانه‌رو داشت و با روشنفکران برجسته‌ای چون دکتر سید حسین نصر که بعدها به ریاست دفتر فرح رسید کار می‌کرد، در دوران پیری انقلابی شده و به ریش سفید تندروترین جریان سیاسی در ایران تبدیل شد. این داستان زندگی غلامعلی حداد عادل است. مردی که این روزها مخالفانش هرگاه قصد حمله به او را داشته باشند با طعنه و کنایه او را متهم به کار کردن در دفتر فرح پهلوی می کنند. اما تا انتهای این ویدیو همراه باشید تا درباره حرف و حدیث هایی که درباره حداد عادل گفته می شود برایتان بگوییم. اگر تا حالا عضو کانال ما نشدید لطفاً کانال پروفایل رو سابسکرایب کنید و با لایک کردن و اشتراک گذاری این ویدیو از ما حمایت کنید. غلامعلی حداد عادل در سال 1324 در خیابان ری تهران به دنیا آمد. نام خانوادگی او در ابتدا مشهد محمد علی حداد بود که او بعدها آن را به حداد عادل تغییر داد. در دوران ناصرالدین شاه قاجار، زمانی که اولین ماشین دودی یا همان قطار وارد ایران شد و بین تهران و شاه عبدالعظیم شروع به کار کرد، پدر بزرگ حداد که حاج عباس نام داشت برای امور فنی ماشین دودی استخدام شد. برای کار او که مکانیک قطار بود هنوز واژه‌ای معادل وجود نداشت و به همین جهت او به حداد معروف شد. پدر بزرگش درآمد نسبتاً خوبی داشت و بعدها توانست کامیون و سپس اتوبوس خریداری کند و هر 4 پسر او راننده کامیون و گاراژدار شدند. پدر غلامعلی نیز یکی از آن 4 پسر و راننده کامیون بود. غلامعلی کودکیش را در یکی از مناطق پایین شهر تهران، جایی به نام لب خط گذراند. لب خط همان جایی بود که قطار دودی تهران حرکت خود را به سمت شهر ری آغاز می کرد و آن محله به پاخط یا لب خط معروف شده بود. حداد دوران دبستان را در مدرسه رازی در خیابان لرزاده گذراند. برای دبیرستان به مدرسه علوی رفت و در آنجا زیر نظر علی اصغر کرباسجیان معروف به علامه کرباسجیان مؤسس مدرسه علوی که رهبر انجمن حجتیه بود، علاوه بر دروس دبیرستان تعلیمات دینی هم فرا گرفت. او در دبیرستان با عبدالکریم سروش هم کلاسی و هم محله‌ای بود و آنها خیلی زود به دوستان صمیمی یکدیگر تبدیل شدند. حداد در سال 1342 با دیپلم ریاضی وارد رشته فیزیک دانشگاه تهران شده و در سال 45 برای ادامه تحصیل در مقطع کارشناسی ارشد فیزیک در دانشگاه پهلوی راهی شیراز می شود. او در همان دوران به فلسفه علاقه‌مند می شود و بعد از دریافت کارشناسی ارشد فیزیک تصمیم می گیرد در رشته علوم انسانی ادامه تحصیل دهد. حداد به سراغ دکتر سید حسین نصر، رئیس دانشکده ادبیات دانشگاه تهران که بعدها به یکی از مشهورترین اساتید ایرانی فلسفه تبدیل شد رفته و پس از مشورت با او در رشته فلسفه دانشگاه تهران مشغول به تحصیل می شود. او همزمان در دانشگاه ملی نیز فیزیک درس می داد. حداد به سرعت مورد توجه دکتر نصر واقع شده و به عنوان دستیار او مشغول به کار می شود. ارتباط با دکتر نصر که بعدها رئیس انجمن شاهنشاهی فلسفه و سپس رئیس دفتر فرح پهلوی می شود، 4 دهه بعد برای حداد دردسرهایی در پی دارد. سید حسین نصر در سال 1312 در تهران به دنیا آمد. پدرش همانند پدر بزرگش پزشک دربار بود و مادرش نواده شیخ فضل الله نوری. نصر در 12 سالگی به آمریکا فرستاده شد. کارشناسی فیزیک خود را از MIT گرفت و دکترایش را از دانشگاه هاروارد در رشته فلسفه. او در 25 سالگی به ایران بازگشت و در دانشگاه تهران به تدریس فلسفه پرداخت. نصر جوانترین عضو هیئت علمی دانشگاه بود که مرتبه استادی کامل را احراز کرد.
سید حسین نصر در سال 1351 با حکم محمد رضا شاه پهلوی به ریاست دانشگاه صنعتی آریامر که اکنون صنعتی شریف نام دارد منصوب شد. 1 سال بعد فرح پهلوی نصر را مأمور کرد تا با حمایت او مرکزی برای مطالعه و آموزش فلسفه تأسیس کند. در سال 1353 انجمن شاهنشاهی فلسفه بنیان گذاشته شد و بسیاری از پژوهشگران از جمله هانری کوربن در آنجا به تدریس پرداختند. نصر در آن سالها از شاگردان علامه محمد حسین طباطبایی نیز بود و فلسفه اسلامی را نزد او آموخت و بسیار تحت تأثیر او قرار گرفته و کتاب شیعه در اسلام طباطبایی را به انگلیسی ترجمه کرد. نصر همچنین با مرتضی مطهری و برخی دیگر از روحانیون نیز دوستی و ارتباط داشت. او در سال 1357 مسئولیت دفتر مخصوص فرح پهلوی را بر عهده گرفت و در نتیجه در روزهای پیش از پیروزی انقلاب مجبور به ترک ایران و مهاجرت به ایالات متحده شد. نصر از سال 1984 استاد دانشگاه جورج واشنگتن است. غلامعلی حداد عادل اوایل دهه 50 از نزدیکترین شاگردان سید حسین نصر بود و پس از دریافت کارشناسی ارشد فلسفه، دروس دوره دکترای فلسفه را نیز در دانشکده ادبیات و علوم انسانی دانشگاه تهران در سال 1353 به پایان برد. اما 10 سال بعد در سال 1364 از رساله دکترای خود دفاع کرد. حداد در اوایل دهه 50 با مرتضی مطهری آشنا شد و در کلاس‌های او شرکت می‌کرد. همچنین او پیش از این از شاگردان دکتر احمد فردید بود. وقتی در سال 1351 دکتر نصر به ریاست دانشگاه صنعتی آریامر برگزیده شد، تصمیم گرفت تعدادی واحد درسی از موضوعات علوم انسانی و فرهنگ و هنر وارد برنامه درسی دانشکده‌های مهندسی کند. او مرکزی به نام مرکز تعلیمات عمومی در آن دانشگاه تأسیس کرد و حداد عادل و نصرالله پورجوادی را در آن مرکز استخدام کرد تا این قبیل درس‌ها را تدریس کنند. نصر 1-2 سال بعد از آن دانشگاه رفت و حداد عادل تا زمان انقلاب عضو هیئت علمی آنجا بود و فلسفه، تاریخ علم و تاریخ فلسفه غرب و تاریخ فلسفه اسلامی تدریس می‌کرد. حداد عادل در سال 1350 زمانی که مدرس فیزیک دانشگاه ملی بود، جزو 44 نفر وابسته به نهضت آزادی به شمار می رفت که به همراه برادرش مجید حداد عادل به جرم تلاش برای خرابکاری در جشن‌های 2500 ساله شاهنشاهی دستگیر شد و 66 روز زندانی بود. این گروه اولین بیانیه خود را در زندان به عنوان بیانیه نهضت مجاهدین خلق ایران منتشر کردند و پس از خروج از زندان در آذر همان سال بنای اولیه تشکیل سازمان مجاهدین خلق ایران را گذاشتند. لطف الله میثمی از اعضای پیشین مجاهدین خلق که در زندان با حداد عادل هم بند بوده میگوید: غلامعلی حداد عادل در آن ماجرا اشتباهی دستگیر شد. در واقع این برادر او مجید حداد عادل بود که با مجاهدین خلق در ارتباط بود، اما مأموران ساواک او را به همراه برادرش و 2 تن دیگر با این تصور که آنها اعضای یک خانه تیمی هستند دستگیر کرده بودند. مجید حداد عادل برادر کوچکتر او 3 سال بعد نیز در سال 53 مجدداً دستگیر و تحت شکنجه قرار گرفت. پس از تغییر ایدئولوژی مجاهدین در سال 54 و گرایش آنها به مارکسیسم، مجید از مجاهدین خلق فاصله گرفت و به مبارزین مذهبی نزدیک شد. او در سال 57 برای ادامه تحصیل به انگلستان رفت، اما پس از انقلاب به کشور بازگشت. مدتی از مدیران رادیو بود، سپس استاندار کرمانشاه شد، اما 1 ماه بعد در جبهه دارخوین بر اثر اصابت ترکش کاتیوشای نیروهای عراقی به ناحیه سر درگذشت. غلامعلی حداد عادل در سال 1351 ازدواج کرد، آن هم به گفته خودش در 52مین مراسم خواستگاری با طیبه ماهروزاده، تنها دختر چادری دانشکده علوم تربیتی و روانشناسی دانشگاه تهران. ماهروزاده بعدها دکترای فلسفه تعلیم و تربیت از دانشگاه تربیت معلم گرفت و عضو هیئت علمی دانشگاه الزهرا شد. حداد عادل در سالهای قبل از انقلاب فعالیت سیاسی یا مبارزاتی چندانی نداشت و بیش از هر چیز به دنبال تدریس و پژوهش در حوزه کاری خود بود،
اما با برخی انقلابیون از جمله مرتضی مطهری در ارتباط بود و در روزهای اول انقلاب که حزب جمهوری اسلامی تأسیس شد، او نیز در فهرست 30 نفره اعضای شورای مرکزی این حزب بود. پس از انقلاب وزارت اطلاعات و جهانگردی به وزارت ارشاد ملی تغییر نام پیدا کرده و ناصر میناچی از مؤسسان حسینیه ارشاد توسط مهدی بازرگان نخست وزیر دولت موقت به عنوان وزیر ارشاد منصوب می شود. میناچی در اسفند 57 به توصیه مرتضی مطهری حداد عادل را به عنوان معاون تبلیغات وزارت ارشاد منصوب می کند. حداد عادل در آذر 58 عضو شورای سرپرستی صدا و سیما شد و مدیریت برنامه‌های تلویزیون را تا اردیبهشت 59 بر عهده داشت. بعد از آن حداد عادل در سال 61 به وزارت آموزش پرورش رفت و معاون این وزارتخانه و رئیس سازمان پژوهش و برنامه‌ریزی آموزشی شد. از اقدامات مهم دوران مدیریت حداد در آموزش و پرورش، تغییر تمام کتب درسی زمان پهلوی و نوشتن کتاب‌های تازه‌ای برای دانش آموزان بود. او خودش نیز از فعال‌ترین نویسندگان کتاب‌های درسی بود و کتاب‌های تعلیمات اجتماعی و دینی مدارس را برای پایه‌های مختلف می‌نوشت. در سال 66 حداد عادل که شنیده بود المپیادهای علمی در جهان در حال شکل گیری است، اولین تیم‌های المپیادی در رشته‌های فیزیک و ریاضی را در ایران راه اندازی و آنها را به مسابقات جهانی کوبا برد. او تا سال 1372 معاون این وزارتخانه بود. حداد عادل از مهمترین مدافعان مدارس خصوصی در ایران است. او در همان سال پایانی حضور خود در وزارت آموزش پرورش اقدام به تأسیس مدارس غیرانتفاعی فرهنگ در تهران کرد. مدارسی که ابتدا 2 مدرسه بودند و اکنون به 12 مدرسه در سراسر تهران گسترش یافته. مدارس فرهنگ اولین مدارسی بودند که به طور تخصصی به آموزش علوم انسانی می پرداختند. سالها بعد مصاحبه‌ای از طیبه ماهروزاده همسر حداد عادل درباره مدارس فرهنگ بسیار خبرساز شد. هنگامی که او گفت پسرم میخواست به سال 6 بره رشته ریاضی بود، در علوم انسانی. ما دنبال یه مدرسه میگشتیم که نه نظر درس خوب باشه، نظر محیطی سالم باشه، پیدا نکردیم تو تهران. باورتون نمیشه. مدارس علوم انسانی هرچی بچه ضعیفه از هر جا مونده بود میگفتن خب ایشون بره دیگه علوم انسانی. خب این در حالی بود که یک کشور انقلاب کرده اساس و بنیانش بر استواری علوم انسانیه. شما تو همه دنیا مطالعه کنید، شما الان ببینید تو کشورهای پیشرفته بهترین هوشا رو نمیفرستن ریاضی شیمی، میفرستن فلسفه، علوم اجتماعی، علوم انسانی. حالا ما چی بود؟ ما هر کی از هر جا رونده میشد میومد اینجا. این دغدغه خانواده ما بود تا اینکه بحث شد که چه باید کرد. پیشنهاد شد به یه عزیز بالا مقام معظم رهبری که یه همچین وضعیتیه چه فکر کنیم واسه علوم انسانی این مملکت. گفته بودن به نظرتون چی میرسه؟ گفته بودن خب شاید یه مدرسه خوب باشه، بچه‌ها چون اصلا بچه‌های خوش استعداد خجالت میکشیدن برن رشته علوم انسانی چون مارک بچه ضعیف روشون زده میشد. گفتن شاید یه مدرسه خوب اگر باشه بچه‌های خوش استعداد بتونن برن. ایشون فرموده بودن که مثلا دولت امکانات میده برین تأسیس کنین، که من گفتم من حاضر نیستم این بار امضا کنم. بالاخره البته واقعا این منشأ کار خیلی شد که الان شما بیشتر از 100 تا مدرسه با همین نام فرهنگ در سراسر ایران می‌بینید. و حداد عادل در سال 1374 به ریاست فرهنگستان زبان و ادب فارسی منصوب شد، سمتی که تاکنون همچنان بر عهده دارد. حداد عادل در همه سالهای پس از انقلاب اگرچه با جریان سیاسی که اکنون به نام اصولگرایان شناخته می شود ارتباط نزدیکتری داشت، اما یک چهره فرهنگی بود و چندان اهل سیاست نبود، تا آنکه محمد خاتمی در انتخابات دوم خرداد 76 به پیروزی رسید و از سیاستمدارانی که بعدها به اصلاح طلبان مشهور شدند به قدرت رسیدند. حالا اصولگرایان ناچار بودند از تمام داشته‌های خود برای حفظ قدرت استفاده کنند و چهره‌های مشهور فرهنگی، هنری و حتی ورزشی را نیز به میدان آورند.
یکی از این چهره‌ها غلام علی حداد عادل بود که به عنوان چهره‌ای فرهنگی و نه سیاسی شناخته می‌شد. ورود حداد عادل به عرصه سیاسی یک دلیل دیگر هم داشت. در یکی از روزهای سال 1377 تلفن خانه آنها در محله دروس تهران به صدا درآمد. خانمی از پشت خط بعد از احوال پرسی بدون اینکه خودش را معرفی کند گفت که می‌خواهد برای خواستگاری دخترشان به خانهشان بیاید. ماهروزاده همسر حداد به تلفن کننده گفت که زهرا دخترش هنوز سال 4 دبیرستان است و قصد دارد ادامه تحصیل دهد و فعلا قصد ازدواج ندارد. تلفن کننده گفت حالا اگر ممکن است ما بیاییم همدیگر را ببینیم تا بعد. همسر حداد باز هم مخالفت کرد. در نهایت تلفن کننده خودش را معرفی می کند. من خانم آقای خامنه‌ای هستم. ماهروزاده ابتدا دست باچه شده و پس از احوال پرسی مجدد اجازه می خواهد تا با حداد عادل مشورت و سپس پاسخ دهد. 1 سال بعد در سال 1378 زهرا حداد عادل با مجتبی خامنه‌ای با یکدیگر ازدواج کردند. مراسم عقد در بیت رهبری برگزار شد. هاشمی رفسنجانی، محمد خاتمی، هاشمی شاهرودی، مهدی کروبی و ناطق نوری نیز در مراسم عقد کنان حضور داشتند. مجتبی خامنه‌ای در زمان ازدواج هنوز معمم نشده بود. او به زودی به حوزه علمی قم رفت تا تحصیلات علوم دینی خود را ادامه داده و روحانی شود. زندگی مجتبی و دختر حداد عادل در سالهای ابتدایی به یک مشکل برخورد. آنها بچه دار نمی شدند و انتظار آنها برای تولد فرزندشان 10 سال طول کشید. سالها بعد اسنادی از ویکلیکس منتشر شد که ادعا شده بود آنها چند نوبت برای درمان ناباروری به بیمارستانی در لندن مراجعه کرده بودند. همچنین گزارش‌های افشاگرانه‌ای در سالهای اخیر منتشر شده که در آنها ادعا شده سفر مجتبی خامنه‌ای و همسرش به لندن با حضور سعید امامی، معاون وقت امنیت وزارت اطلاعات صورت گرفته. این در حالی است که سعید امامی قبل از آن که مجتبی خامنه‌ای در سال 78 ازدواج کند، در خرداد همان سال کشته شده بود. بعدها برخی رسانه‌ها حتی ادعا کردند که فرزند اول مجتبی خامنه‌ای در بیمارستانی در لندن متولد شده و هزینه بیمارستان او 1 میلیون پوند بوده است. حداد عادل این ادعا را به سخره گرفت و گفت دشمنان فیلمی تهیه کردند و در آن گفتند فرزند اول آقا مجتبی خامنه‌ای پسر رهبر انقلاب معروف است به نوزاد 1 میلیون پوندی که در لندن در یک بیمارستان مجهز متولد شده. برخی که به ما میرسند میگویند دختر شما که لندن رفت چرا به ما نگفتید؟ حداد این شایعه را دروغی آشکار خواند و گفت نوه‌اش در لندن به دنیا نیامده بلکه در بیمارستان دولتی رسالت زیر پل سید خندان و توسط دکتر مرضیه وحید دستجردی با هزینه 500,000 تومان متولد شده و اسناد آن نیز موجود است. در همان سال 78 اصولگرایان که در بدترین شرایط سیاسی به سر برده و پس از شکست در 2 خرداد 76 آماده شرکت در انتخابات مجلس می شدند، خودشان هم می دانستند که هیچ شانسی برای پیروزی در انتخابات ندارند. حداد عادل برای اولین بار در این انتخابات نامزد شد، اما در نهایت با شکست سنگین اصولگرایان اکثریت مجلس ششم در اختیار اصلاح طلبان طرفدار خاتمی قرار گرفت. حداد عادل در انتخابات تهران 31م شد و از راهیابی به مجلس باز ماند. اصولگرایان که هیچگاه این چنین انتخابات را نباخته بودند به نتایج انتخابات اعتراض کردند. سرانجام با چند بار بازشماری آرا و ابطال تعداد زیادی از صندوق‌های رأی توسط شورای نگهبان، علیرضا رجایی نامزد گروه‌های ملی مذهبی که 28م شده بود از لیست نامزدهای راه یافته به مجلس حذف شد و به جای او غلام علی حداد عادل به مجلس راه یافت. اکثریت مجلس که به ابطال صندوق‌های رأی و حذف علیرضا رجایی و جایگزینی حداد عادل اعتراض داشتند، از تایید اعتبارنامه حداد جلوگیری کردند. در نهایت پس از 4 ماه بلا تکلیفی اعتبارنامه او تایید شد و حداد عادل پس از راهیابی به مجلس ریاست فراکسیون اقلیت را در دست گرفت.
4 سال بعد وقتی اکثریت نامزدهای اصلاح طلبان در انتخابات رد صلاحیت شدند، اصولگرایان اکثریت کرسی‌های پارلمان را در اختیار گرفتند و حداد که در انتخابات تهران نفر اول شده بود به ریاست مجلس رسید. 4 سال بعد او باز نماینده تهران شد، اما در رقابت برای کسب ریاست مجلس بازی را به علی لاریجانی واگذار کرد و به ریاست کمیسیون فرهنگی مجلس بسنده کرد. از آن زمان حداد عادل به ریش سفید اصولگرایان تبدیل شده و در سالهای بعد او محور ائتلاف اصولگرایان می شود. اصولگرایانی که دیگر حتی علی لاریجانی و محمود احمدی نژاد هم برایشان غیر قابل تحمل شده بود. در زمستان 1399 و در آستانه انتخابات ریاست جمهوری که احمدی نژاد خود را برای نامزدی در آن آماده می کرد، اظهار نظر حداد عادل درباره رد صلاحیت احمدی نژاد با خشم رئیس جمهور سابق و حمله بی سابقه او به حداد عادل همراه شد. شکاف میان اصولگرایان و احمدی نژاد که از سال 1388 آغاز شده بود، اکنون به اوج خود رسیده بود. بسیاری تصور می‌کردند در صورت نامزدی او در انتخابات دیگر شانسی برای پیروزی ابراهیم رئیسی که قرار بود رئیس جمهور بعدی باشد وجود ندارد. با اعلام نامزدی احمدی نژاد نگرانی در اردوگاه اصولگرایان بالا گرفته بود. اینجا بود که حداد عادل به میدان آمد و در یک سخنرانی به اصولگرایان اطمینان داد احمدی نژاد در انتخابات تایید صلاحیت نخواهد شد. احمدی نژاد به شدت واکنش نشان داد و حداد را متهم به بوسیدن دست فرح در قبل از انقلاب کرد. با نقش آفرینی یه عده‌ای که قبل از انقلاب دست فرح رو بوس می‌کردن، بعد از انقلاب رنگ عوض کردن شدن سوپر حزب اللهی، بعد اومدن تو کارا. خب با نقش آفرینی اینا چطور میتونیم انتظار داشتیم که اوضاع کشور درست شه؟ احمدی نژاد هیچ سندی در این باره ارائه نکرد، اما احتمالاً منظور او عکس فتوشاپ شده ای بود که در سالهای اخیر حداد را در حال بوسیدن دست فرح نشان میداد. حالی که عکس حداد از عکسی در کنار حسین نصر و احسان نراقی بریده شده و به عکس دیگری از فرح مونتاژ شده بود. اتهام ارتباط حداد عادل با دفتر فرح چیز تازه‌ای نبود و از زمانی که او در دهه 70 پا به دنیای سیاست گذاشت همیشه مطرح و مخالفانش همچون چماقی علیه او به کار می بردند. چند سال قبل از آن نیز عبدالکریم سروش که دوست دوران کودکی و جوانی حداد عادل بود، او را که حالا از مقامات سیاسی کشور شده بود مورد شماتت قرار داده و با طعنه و تحقیر گفته بود قبل از انقلاب حداد عادل با فرح می پرید. حداد نامه سروش را بی پاسخ نگذاشت و در جوابیه خود از سروش خواست تا مدرک و سندی دال بر اثبات این ادعا ارائه کند. او خطاب به سروش گفت: تو اگر کوچکترین سند و مدرکی داشتی قطعاً رو می کردی. حداد در ادامه به ارتباط خود با سروش قبل از انقلاب اشاره کرده و گفت: باید از سروش پرسید اگر حداد با فرح می پرید و تو مخالف بودی، پس این رابطه صمیمانه و دوستانه و همکاری‌های تنگاتنگ میان تو و او چه معنایی می تواند داشته باشد؟ چطور کسی هم با فرح می پریده و هم دوست پرمهر تو بوده؟ حقیقت این است که من با تو می پریدم، با فرح نمی پریدم، با حاج فرج می پریدم. نام اصلی عبدالکریم سروش حسین حاج فرج دباغ است. سروش بعدها گفت که قبل از انقلاب فامیلی سروش را حداد عادل برای او انتخاب کرده است. 3 سال بعد که باز دوباره مخالفان حداد با انتشار عکس او کنار حسین نصر او را مورد حمله قرار دادند، حداد در یادداشتی به رابطه خود با نصر در دهه 40 و اوایل دهه 50 اشاره کرد و گفت: من در سالهای با دکتر نصر رابطه نزدیک داشتم که او از دربار دور بود. هرچه او به دربار نزدیکتر شد، فاصله من از او بیشتر شد.
در سالهای نزدیک به پیروزی انقلاب شاید 6 ماه یک بار هم او را نمی‌دیدم و انتساب او به ریاست دفتر فرح در سال 57 ربطی به آشنایی من با او در سال 47 ندارد و کسانی که با ردیف کردن انجمن شاهنشاهی فلسفه و دفتر فرح سعی در تخریب من دارند یا ناآگاهند یا نادرستی و غرض ورزی می‌کنند. هرچه حداد عادل سیاسی تر می‌شد، انتقادات از او هم بیشتر می‌شد. حالا حتی برخی اصولگرایان نیز در رقابت‌های داخلی خودشان حداد عادل را از نقد و افشاگری بی‌نصیب نمی‌گذاشتند. یکی از این افشاگری‌ها همان داستان تأسیس و اداره مدارس فرهنگ بود. در سال 98 که همسر حداد در مصاحبه‌ای ماجرای تأسیس این مدارس را گفت، امیر حسین فتا پسر پرویز فتا رئیس وقت بنیاد مستضعفان که متولی اموال مصادره شده است در یک توییت نوشت که ساختمان‌های مدارس فرهنگ متعلق به بنیاد مستضعفان بوده و مدرسه فرهنگ از سال 72 که این مدارس تأسیس شده اجاره بهای ساختمان‌هایش را به بنیاد پرداخت نکرده است. مدتی بعد پرویز فتا نیز در یک برنامه تلویزیونی گفت که چند ساختمان و زمین بنیاد مستضعفان با قیمت‌های پایین‌تر از عرف منطقه در اختیار مدارس آقای حداد عادل قرار گرفته و آنها یا باید اجاره واقعیان را بپردازند یا آنها را تخلیه کنند. حداد عادل در پاسخ به فتا یک پیام ویدیویی منتشر کرد و گفت که مدارس فرهنگ به دستور رهبری تأسیس شده. شما با بردن نام حداد عادل و ذکر اینکه قطع زمینی از بنیاد به قیمت بیش از 400 میلیارد تومان در اختیار مدرسه فرهنگ بوده که به تازگی آن را برگردانده‌اند و دیگر اینکه خانه‌ای با قیمت 200 میلیارد تومان در اختیار دارند که باید برگردانند، دو شبهه ایجاد کرده اید. یک، اینکه در سالهای گذشته هرج و مرج کاملی بر بنیاد حاکم بوده و حالا فتاح فرشته نجات شده است. دو، حداد عادل برای مدرسه شخصی خود به املاک متعلق به مستضعفان دستاندازی کرده است. آقای فتاح، بنده از شما میپرسم آیا نمیدانستید که مدرسه فرهنگ بعد از اطلاع مقام معظم رهبری از وضع نابهنجار رشته علوم انسانی در آموزش و پرورش با توصیه مؤکد ایشان برای احیای این رشته ایجاد شده و ایشان با تصدیق ضرورت امر به مسئولان وقت بنیاد دستور داده اند برای تأسیس و اداره این مدرسه کمک کنند و کمک بنیاد در سال 1372 این بود که خانه‌ای در اختیار مدرسه قرار دادند که همان خانه‌ای است که شما در برنامه تلویزیونی به آن اشاره کرده اید. آقای فتا، شما از وضع مدارس این رشته قبل از تأسیس مدرسه فرهنگ و تحول مثبتی که بعد از تأسیس آن در سراسر کشور ایجاد شده حداد عادل گفت اموال این مدرسه شخصی نیست و به بیت المال تعلق دارد و حتی فرزندان و نوه‌هایش نیز برای تحصیل در این مدارس شهریه دادند. با انتشار این ویدیو فتا از حداد عادل عذرخواهی کرد و گفت جانب انصاف را رعایت نکرده است. یکی از فرزندان من که دکترای نانوتکنولوژی دارد در ازای کار تمام وقت تنها ماهی 2,400,000 تومان دریافت می‌کند و فرزند دیگر من که در 2 رشته فوق لیسانس دارد در ازای بیش از 3 روز کار در هفته ماهی 1,700,000 تومان حقوق دارد. آقای فتاح، شما بدون اینکه به مردم بگویید که چرا و از سوی چه مرجعی و با توجه به چه واقعیت‌هایی آن خانه و زمین در اختیار مدرسه فرهنگ قرار گرفته، با یک بیان تبلیغاتی تحریک‌آمیز در تلویزیون برای خوشنام کردن خودتان ما را بدنام و متهم به تصرف در بیت المال می‌کنید. حداد عادل 4 فرزند دارد. پسر اولش فریدالدین متولد 1352 دکترای علوم سیاسی از دانشگاه امام صادق دارد و از مدیران مدارس فرهنگ است. آزاده دختر اول حداد متولد 1354 دکترای ژنتیک مولکولی از دانشگاه کانازاوای ژاپن گرفته. او بعداً به همراه همسرش به آمریکا رفت و 2 سال در آنجا زندگی کرد.
حداد عادل میگوید در آمریکا نوه‌هایش در مدرسه اسلامی درس می‌خواندند، اما شرایط زندگی برای آنها راحت نبود و در نهایت دخترش و خانواده او به ایران برگشتند. زهرا، دیگر دختر حداد، متولد 1358، کارشناسی ارتباطات از دانشگاه علامه طباطبایی دارد. او همسر مجتبی خامنه‌ای است. بنت الهدی، کوچکترین دختر حداد نیز متولد 1364، کارشناسی فلسفه از دانشگاه تهران و کارشناسی ارشد فلسفه دین دارد. همسر بنت الهدی حداد عادل، روح الله رحمانی است که متولد و بزرگ شده اوهایوی آمریکاست. دانش آموخته دکترای کامپیوتر از دانشگاه واشنگتن است. رحمانی سابقه کار در شرکت‌های آمازون و بینگ را دارد و بعد از آمدن به ایران از مدیران ارشد شرکت دیجیکالا و استاد دانشکده علوم و فنون دانشگاه تهران است. رحمانی مدتی مدیر کل دفتر نوآوری و حمایت از سرمایه‌گذاری وزارت ارتباطات بود، اما با فشار رسانه‌ها به دلیل دوتابعیتی بودن استعفا داد. به غیر از زهرا، همگی فرزندان حداد در منزل پدری در منطقه دروس تهران زندگی می کنند. این هم داستان زندگی غلامعلی حداد عادل، مردی که پیش از انقلاب با روشنفکران نشست و برخاست داشت و از حرکت‌های تند و انقلابی فاصله می گرفت و طبعی میانه‌رو و فرهنگی داشت. اما بعد از انقلاب و مشخصاً پس از ازدواج دومین دخترش پا در عرصه سیاست گذاشت و روز به روز به تندترین لایه‌های جناح محافظه‌کار در ایران نزدیک تر شد. نظر شما درباره حداد عادل چیست؟ لطفاً نظرات خود را در کامنت ها برایمان بنویسید. اگر هم از این ویدیو خوشتون اومده اون رو لایک کنید و به اشتراک بگذارید. اگر هم تا حالا عضو کانال ما نشدید لطفاً کانال پروفایل رو سابسکرایب کنید و اون علامت زنگوله رو هم بزنید تا از ویدیوهای بعدی ما هم با خبر شوید.